عضلاتت دائما منقبضه؟ مدام در حال بررسی و تحلیل محیط اطرافتی؟ به کوچکترین رفتارهای دیگران حساسی؟ استراحت کافی نداری و خواب بیکیفیتی رو تجربه میکنی؟ اینها تعدادی از عوارض بیشمار گوش به زنگی یا بیش‌هوشیاریه. روزتون عسل. تخلیه‌های هیجانی ناگهانی، احساس بدبختی و بیچارگی بدون دلیل خاص، نشخوار مداوم فکری در مورد مسائلی که دیگران حتی یک لحظه هم بهش فکر نمی‌کنن، تمرکز پایین، احساس نیاز زیاد به تنهایی، دوری از جمع و روابط انسانی، حساسیت زیاد به تون صدا و کوچکترین حرکات و رفتارهای دیگران، استکاک بیش از حد در محیط خونه و یا محل کار. میدونین دلیلش چیه؟ یکی از وظایف مغز ما مراقبت از ماست. اما وقتی که مغز ما در حالت گوش به زنگی قرار میگیره، مثل اینه که ما یک سگ نگهبانی داریم که دائما بیداره و به کوچکترین رفتار و حرکتی در کیلومترها دورتر از محیط ما هم پارس میکنه. این باعث میشه که مغز دائم در حالت گوش به زنگی باشه و دائما احتمالات خطر رو بررسی کنه. یعنی اون قسمتی از مغز ما که مسئول هیجانات ماست و در ترس ما نقش بسزایی داره، دائما زنگ خطرش بیداره و هی میگه وای خطر، وای خطر، مراقب باش، مراقب باش. و این موضوع باعث میشه که ما بودن در این لحظه رو از دست بدیم. چطوری؟ اینطوری که ما یا درگیر نشخوار فکری در مورد مسائلی هستیم که در گذشته برای ما پیش اومده، یا درگیر ترس و بررسی و تحلیل مسائلی هستیم که در آینده فکر میکنیم میخواد برامون پیش بیاد. برای همین بودن در اینجا و اکنون که محیط اصلی زندگی ماست رو از دست میدیم. حالا مثلا یه اتفاقی واسه ما افتاده، توی یه محیطی اذیت شدیم، از اون محیط میایم بیرون. تازه وقتی از محیط اومدیم بیرون، نشخوار فکری ما شروع میشه. چرا؟ چون مغز ما وقتی خطری رو تجربه میکنه میخواد دائما به ما اون خطر رو یادآوری کنه و به همون گوش به زنگی بده، حواس جمعی بده که حواسمون باشه اگر دوباره خطری برامون اتفاق افتاد یا اتفاقات این چنین برامون افتاد چطوری از خودمون مراقبت کنیم. و این موضوع باعث میشه که ما دائما در حالت اضطرار و اضطراب قرار بگیریم، چه وقتی که واقعا تو محیطی هستیم که خطری ما رو تهدید میکنه، چه وقتی که توی محیط امنی هستیم، چه حتی وقتی که تنها هستیم. مغز ما دائم در حالت گوش به زنگی و بیش هوشیاری قرارمون میده. حالا درمانش چیه به نظرتون؟ درمانش، اولین درمانش مراجعه به روانشناسه. به غیر از اون یه چند تا نکته هست که من بهتون پیشنهاد میکنم حتما انجامش بدید. اول اینکه یک ورزش مداوم انجام بدید، مثلا پیاده روی کنید. وقتی که ما در حالت گوش به زنگی قرار داریم، مغز و بدن ما دائما مضطربن و نمیذارن ما آرامش داشته باشیم، ناآرومن. اگر ما یه ورزش رو به صورت مداوم انجام بدیم، این باعث میشه فعالیت‌های مغز و بدن ما جهت مناسبی بگیره و از اون ناآرومیش کاهش پیدا کنه، کاسته بشه. یکی از ورزش‌هایی که من خیلی توصیه میکنم پیاده رویه. پیاده روی خیلی ورزش خوبیه. اگر ما تصمیم بگیریم که هر روز سر 1 ساعتی به مدت نیم ساعت، 45 دقیقه، 1 ساعت پیاده روی کنیم، این پیاده رویه به خاطر اینکه محیط اطراف هم میتونه ما رو سرگرم کنه، میتونه باعث بشه که اون حالت اضطراب کاهش پیدا کنه. کار دیگه‌ای که باید انجام بدیم اینه که استفاده از گوشی‌های تلفن همراهمون رو کاهش بدیم. تحقیقات نشون داده که استفاده زیاد از گوشی تلفن همراه اضطراب رو افزایش میده. میدونم اینو زیاد شنیدینا، ولی میدونم هم که بهش عمل نکردید. بهش عمل کنین، نتیجه بهترش رو میبینید. مطلب بعدی اینه که آب کافی بنوشین. تحقیقات نشون داده
اگه شما روزی کمتر از 5 لیوان آب بخورید مستعد اضطراب بالا میشید. پس لطفاً به بدنتون آب کافی برسونید. یه نکته دیگه اینه که از مکمل‌های منیزیم و ویتامین B1 استفاده کنید. کلاً ویتامین‌های گروه B برای کاهش اضطراب و استرس ما مفید هستن. از اونها هم استفاده کنید. و مطلب بعدی اینه که تمرینات ذهن آگاهی انجام بدید. وقتی به آدما میگیم تمرین ذهن آگاهی فکر میکنن حالا باید برن یه کار خیلی خاصی انجام بدن. نه، خیلی کار ساده ایه. شما هر کاری که دارین انجام میدین توجه و تمرکزتون باید روی همون کار باشه. مثلا دارین غذا میخورین، ذهن آگاهی با غذا اینطوریه که توجهتون به رنگ غذا، بوی غذا، شمرده خوردن و آروم خوردن غذا، جویدن غذا، طعم غذا و لذت بردن از غذا باشه. و افکارتون هر جایی که رفت خیلی آروم و آهسته برش گردونین دوباره روی غذا خوردنتون. دارین یه لیوان آب میخورین، توجهتون به دمای آب، اون حالتی که وقتی آب از گلوتون میره پایین، حس و حالی که با آب خوردن بهتون دست میده باشه. هر کاری که دارین میکنین، اگه دارین پیاده روی میکنین حواستون به نفسهاتون، قدمهاتون، اطرافتون، وسایل و مسائلی که در اطرافتون قرار داره، صداهایی که میشنوید، بوهایی که استشمام میکنین، حواستون به اون کار و اون جایی باشه که درش حضور دارین. اینا همشون میشه تمرین ذهن آگاهی. حالا اگر یک جایی نشستید و نمیتونید این کارا رو بکنین، چه تمرین دیگه میتونین انجام بدین؟ میتونین چند تا نفس عمیق بکشین، توجهتون رو ببرین روی نفس کشیدنتون. بعد مثلا دستتون رو بیارین بالا، شروع کنین دستتون رو نگاه کنین. اعضای دستتون رو، بند بند انگشتاتون رو، ناخوناتون رو، مدل خطوط توی دستتون رو. سعی کنین چیزهایی در دستتون ببینین که تا به حال نمیدیدینشون. این دسته بود، شما بودین نمیدیدینش. حالا وقتی حواستون روی نفس کشیدن و این دستتون باشه، توجهتون از افکاری که شما رو اذیت میکنه کاهش پیدا میکنه. یا میتونید توجهتون رو به پاتون بدین، به سطحی که باهاش اتصال برقرار کردید، به عضلات منقبض یا منبسط پاتون، به انگشتای پاتون، به حس گرما یا سرمایی که در پاتون جریان داره. این میشه تمرین توجه آگاهی. یا میتونین حتی وسایلی که مورد نظرتونه در اطرافتونه میتونین نگاهشون کنین و بررسی کنین. مثلا یه لیوانو بردارین، نگاه کنین چه رنگیه، چه شکل و فرمی داره، جنسش از چیه، وزنش از چیه. چند بار که این تمرین ها رو انجام بدین ذهن شما دوباره آزاد و آروم میشه و اون موقع دوباره میتونین تصمیم بگیرید که حالا برم کاری رو که دوست دارم انجام بدم، برم یه رابطه برقرار کنم که بهم خوش بگذره، یا اینکه دوباره برگردم به اون نشخوار فکری و تمرکز کردن روی خطرات احتمالی که بارها با هم دیگه صحبت کردیم ممکنه 95%ش هیچ وقت اتفاق نیفته و فقط این کار انرژی روانی ما رو کاهش بده. خیلی ممنونم از توجهتون.